کردم سیاه شمس که درستون توضیح دادم به همین مسئله چهارشنبه سوری و مسئله کرونا و این مسئله که کروش جان درود بر شما دوستان عزیز. درود بر شما کروش جان، خوب هستین؟ متشکرم. لطف دارید جناب سیاوش عزیزم. درود بر شما. درود بر شما. شما در ایران هستین، تشریف دارین کروش جان؟ بله قربان، بنده این افتخار رو دارم که به نیابت از شما در ایران باشم. جمال خالی کن. بله چه خبر، کجای ایران هستی؟ خب بنده طرف های تهران هستم. اوکی، الان اوضاع اونجا و اون طرف ها چه خبره؟ اوضاع اینجا با جناب امانی عزیز، اوضاع اینجا وحشتناکه، یعنی فراتر از اون چیزیه که شما توی خبرها میبینید. درسته. و میشنوید. درسته. آمار به شدت بالاست و خب میدونید که این مردم ایران یک مردم طایفه‌ای و ما هم که از ایل بزرگ بختیاری هستیم و لر زبانیم و بیشتر میبینیم دوست عزیز که اینها خب طایفه‌ای زندگی میکنن، فامیلی زندگی میکنن، دوست آشنا و محلی و همسایه و به شدت این ویروس داره کارساز میشه و گسترش بسیار عجیبی داره. بسیار عجیبه این گسترشش. درسته. بله. و رژیم هم هیچ کمکی هم نمی کنه. ببینید رژیم از خدا که و از طرف دیگه اگر بخواد بگه که مثلا شما توی خونه بمونید باید هزینه های جاری مردم رو بتونه پرداخت بکنه، مثلا براشون زنده، براشون غذا تامین بکنه، براشون دیگه امکانات رفاهی، امکانات بالاخره دارویی اینا رو تامین بکنه و از این قضیه مانده. نمیتونه زیر بار این قضیه هم بره که مثلا شهری رو قرنطینه بکنه یا بخواد بگه خب دیگه راه ها بسته شده دیگه بشینید و بخواد تمام رو بندازه رو دوش مردم. درسته. و مردم رو وادار بکنه که خود مردم بشینن توی خونه. این سیاست کلی که ما در درون ایران از این نظام کثیف میبینیم جناب امانی. درسته. درسته. ولی این هدفشون چیز دیگه است. هدفشون بله. هدفشون اینا گیر کردند بین روسیه و آمریکا. ولی تو بغل روسیه هست و نمیتونه بره تو بغل آمریکا. یعنی بیاد بمبشو بذاره کنار، دیگه چه کاری به اتمی نداشته باشه، موشکاشو بذاره کنار، نمیدونم از سوریه بکشه کنار، از عراق بکشه کنار، از همه جایی که سپاه برده دست برداره، از تروریست دست برداره، از... نمیتونه مثلا وسط گیر کردن. ولی اینجوری که بوش داره می... کلامتون عوض میخوام. بله. من آخرین خبری که دارم، ببخشید البته میونه کلامتون، ولی این جمله خیلی ضروری هست که خدمتون عرض بکنم و اون این که اینها اورانیوم غنی شده شون رو به سطحی رساندن که بمب اتم درست بکنن، ولی چند قدم دیگه فاصله دارن با بمب اتم. تمام این کرونا علاوه بر اون که سرپوش گذاشتن بر انتخابات و که هیچ کس اینجا دیدیم و به چشم دیدیم که هیچ کس نرفت و بعد خیلی از کسانی که در آبان ماه دستگیر شده بودند و مجازات سنگین براشون بریدن و از طرفی اونهایی که در آبان ماه کشته شده بودند و تمام این قضایا و حتی هواپیمای اوکراینی. بله. ولی مهمترین هدفشون جناب امانی عزیز اتمام کار اتمیشون هست دوست عزیزم. نه دیگه، نه انیمور،
not anymore. اینا نگاه کنید، بذارین الان بهتون بگم، اینا تو این چندین ساله خیلی هاستج داشتن از همه جا، گروگان از همه کشورها، و ضمانتنامه‌شون هم اون ضمانتنامه‌شون هم همون گروگانا بود که اگه خیلی هم سعی کردن پس بگیرن. بعضی موقع تو اخبارا این ور اونور میگفتن که چند تا از گروگانا رو پس بدید، خیلی کشورها میومدن ازشون مثلا بگیرن، مثلا یه دونشون رو میداد مثلا 100 خورده پول رو یه جا لیلیس میکردن بهشون میدادن که مثلا داریم همکاری میکنیم. و همش هم میگن با همدیگه، میگن ما با همشون هم به همدیگه میگن ما اطمینان نداریم، ما به همدیگه اطمینان نداریم. خامنه میگه اینا دروغوان، آخوند آمریکا پرزیدنت میاد میگه، ترامپ میاد میگه اینا دروغوان، ما بهشون اطمینان نداریم. سر اینکه موندن که چه کار بکنن که این هاستجاشون رو بدونی که خون بکشنشون یا کشته بشن پس بگیرن. اینا یا باید بمب اتمو داشته باشن گارانتی بشه توی کشور بمونن، یا این هاستجا باشن تو اینجا و بمب اتمشون رو بذارن کنار. تا زمانی که هاستج دارن بمب اتمشون رو به کامل نمیرسونن، تا زمانی که این هاستجا رو داشته باشن. ولی الان به یه نتیجه رسیدن که وضعشون که خرابه، نیروهاشو داره از سپاه قدس داره میاره از سوریه بیرون، یعنی حتی روسیه هم بهش گفته بکش بیرون، و روسی داره میاره بیرون. تنها چیزی که الان میترسه از ملته، از ملت میترسه، خودش هم میدونه، و بزرگترین دشمنش هم ملتشونه، ملت ایرانه. خارج براشون دشمن زیاد نیست، بازی میکنن باشون ولی دشمن اونجوری نیستن، با هم دیگه از پشت با هم میخورن. حالا تنها راه رژیم اینه که به عنوان کرونا و ویروس و نمیدونم ماسک گیر نمیاد و ماسکا رو قایم کردن و الکل گیر نمیاد و الکلا بدن و از این چرت و پرتایی که همینجوری دارن خوراک میدن به مردم، بمونین تو خونه، بمونین تو خونه که عادت کنن، مثل 3000 دلار 3000 تومان بنزین رو عادت کنن که مثلا بمونن تو خونه، اینا رو به کشتن آخر میده. اینا اگر بتونن جمعیت رو به همون جوری که شما فرمودین دارن به سرعت داره کل مردم کشته میشن، اگر جمعیت رو بتونه بین 20 تا 30 میلیون رو داغون کنه، بقیه دیگه بقیه جمعیت هم بیاد بیرون به درد نمیخوره دیگه، اینقدر ضعیف و ترسو و خمیده شده، اون موقع نه بمب اتمش رو ادامه میده نه هاستجاش احتیاج داره، همه رو تموم میکنه، خوش هم میمونه، چون ملت ضعیفی جلو چششون هست. تموم شد. خیلی راحت دارن شما رو در تو این چند ماه کشتار زیادی میاد، همونجوری که خودتون فرمودین هر روز داره بدتر و بدتر بدتر میشه. برای همین نه ماسک میده، نه نمیدونم الکل میده، نه دکتر رو میده، نه دکترها دیگه صداشون داره در میاد، میگه آقا دوا نیست، از اونا هم میگن دوا میفرستیم، اونا میگن ما نمیخوایم، یعنی علنا داره میکشه. شهرها هم خودش داره جدا میکنه، نه اینکه مردم، کار مردم نیست کامیون بیارن 6 تا خاک بریزن جاده رو ببندن میگن نیان تو کشور، قشنگ داره تجزیهتون میکنه. آخونداشون هم که بیشتریاشون اصلیاشون، نه این آشغالاشون، اصلیاشون هم نه اصلی اصلی بالا، اصلی اصلی بالا جای خیلی جای مخفی قائم شدن، یه رگه بعدیشون بردشون تو جزیرهای کیش و جزیره که دور دست مردم باشه، که اگه مردم یه دفعه شلوغ بکنن اونا هم نباشن. خیلی راحت داره سرتون رو میبره. حالا ما میگیم مردم چیکار میخوایم بکنیم، برین تو خونه بشینید تا آبتون هم قطع بکنه، حالا شما نگران مثلا 45000 تومانتون هستین، نگران فلان دیگه، باید همه تون یه جرقه رو بزنید. الان هم خود امتش طبق حرف خودتون شکست خوردن، چی توی 22 بهمن، چی توی انتخابات. این دیگه خودتون تو ایران بودین دیدین با چش خودتون شکست خورد. یعنی چی؟ یعنی حلقه امتی که دورش بود اکنده شد رفت به طرف ملت، امتش، امتش که مثلا خیلی بله. شما مثلا تا حالا چسبید بله. آره تا حالا بله. که چسبیده بوده اون حلقه هم چسبید به ملت، تا دیدین که این اتفاق افتاده، دید این حلقه هم رفت به طرف ملت، دیگه شروع کرد دست به کشتار به عنوان کلونا قانونی، که هیچ کس یخشو نگیره بگه آقا من که ویروس همه جا بود، منم داشتم، حالا الکلمون کم بود دیگه، من کاری نمیتونستم بکنم، تحریم، یعنی برای خودشون از این چرت و پرتا که یه عده رو خر کنن. ولی همه اینا داستانه برای کشتار تمام ملت ایران. تموم شد. نصف ملت جمعیت رو نفله میکنه که بتونه بمونه، و بقیهشون هم ضعیف و دیگه مریض و
رویه خراب و فامیل از دست داده و همه جورش رو شما هم میبینید. حالا تو این جمعیتی که کشته میشن تو این 20 میلیون، دکترش هست، پزشکش هست، افسرش هست، معلمش هست، دانشجو هست، دانشگاه هست، دانشجو هست، بازاری هست، که شما هم که در این چپ و راست تو اخبارا میبینید فلان مهندس مرده، فلان دکتر داره، فقط یه جا 65 تا دکتر مرده. برای همین در چپ و راست برش هم مهم نیست. ما در ایران نمیبینیم جناب امانی عزیز. جانم این رو این برام یه چیز دیگر هم ما در ایران داریم میبینیم. بفرمایید. و اون این که اون میخوام ببخشید دستم خود روی دوربین ببخشید و اون این که آخر خطی ها در ایران هم داره زیاد میشه، یعنی کسایی که هیچ امیدی به ادامه زندگی در ایران ندارن، یعنی هیچ دلیلی نداره وقتی که فامیلش به قول فرمایش شما فامیل مرده شد و یا خانوادش آسیب دید و هیچ توان دیگه رو نداره، مرد جامعه رو به یک سمت آخر خط میکشونه. این خودش خواهی نخواهی خودش یک خیزش بسیار بسیار عظیمی رو ایجاد خواهد کرد. جناب سیاوش ارمی کورجان این رو داریم در ایران ما داریم میبینیم الان. کورو جان خیلی دقیقا درست میفهمید. نگاه کنین تا قبل از 22 بهمن و تا چرا 22 بهمن نتیجه کار خودشون بود، یعنی چی؟ یعنی توی این چند ماه و چند ساله ای که توی همین دو ساله ای که اخیر که دیدن ملت رو میکشه، دیدن این زلزله ها رو دارن انجام میدن، دیگه باورشون شد. اون خط رو شما میگین، اون حلقه رو دارن میگن، حلقه وابسته به جمهور اسلامی که مثلا فقط سر کار برن پولی بگیرن، حالا کاری به اینا نداشته باشیم. اون حلقه همیشه برای سیاست با شما کنار نمی اومدن، با ملت کنار نمی اومدن، سیاست اونا رو قبول میکردن. متوجه هستین؟ سیاست، مثلا این آخونده رو انتخاب کنیم برای مجلس، این اولاغ رو قبول کنیم برای مثلا رئیس جمهور بشه، از این حرفا. ولی الان دیگه این خط به عنوان سیاست دیگه نمیاد تو بازی، که نشون داد که نه وقتی دید که هواپیما رو زدن هیچ کاری نکردن، دیدن خودشون اومدن اقرار کردن بله ما بودیم اشتباه کردیم، دیگه هر اولاغی دیگه امت بود دیگه متوجه شد که اینا دیگه جدی جدی اینا آدم دست به آدم کشی دارن میزنن و اینا که مثلا اخبار رو که اسرائیلی هستن و اینا تروریست هستن، اینا نمی وابسته با آمریکا هستن، از این چرت و پرتا دیگه قبول کردن که نه الان این آدمایی که شما این حلقه‌ای که شما میبینید اومدن به طرف امت اومده به طرف ملت، اینا دیگه الان برای جونشون دارن تصمیم میگیرن، یا بمونن با اینا میمیرن یا نمونن بس با ملت بشیم زنده بهتر بمونیم. خود جمهور اسلامی هم فهمیده دیگه الان تصمیم ملت برای زنده بودنه، یعنی امت هم تصمیم گرفته بخواد زنده بمونه، متوجهی؟ برای همین این حلقه سریع اومد طرف ملت. این حلقه حتی از حسینیاشو نگاه کن، از یه عده از این مذهبی های کجکولاشون هم همه اومدن به طرف ملت. این خیلی خوب شد، این عالی شد دیگه، تموم شد، یعنی به 90 به 10 شدیم، الان 90 به 10 یعنی جمعیت 90% مخالف اینا، 10 که همین افرادی که سر کارن اصلیا با خانواده هاشون حساب با خاله، هر کدومشون یه گله خانواده داره، 100 تا عمو داره، 400 تا 50 تا خاله و عمو و خاله و نمیدونم بچه زاده و داره، اینا چند تا صیغه ای داره، 20 تا از طرف صیغه ایش خانواده داره که بیارن سر کار. این حلقه فقط مونده، این حلقه هم چیزی نیست، چیزی نیست اصلا، نه اون حلقه چیزی نیست، اون حلقه فقط خود بیت رهبری دیگه مونده، یعنی حتی اطرافیانش هم نیست، یعنی اینی که فکر بکنی که در درون نظام فعلا یک حلقه بسته هست، خیر اینا حلقه هایی که داشتن به طور کامل باز شده، یعنی اونقدری که حلقه ها داره خودش رو به صورت لاین نشون میده دیگه اون حالت گذشته رو نداره. دوست عزیزم دقیقاً، خیلی هم عالی، ما اگر بخوایم خیلی هم عالی، ولی حالا مردم باید چیکار کنن؟ بله حالا خیلی هم عالی، حالا مردم باید چیکار کنن؟ یا باید بشینن تو خونه تا چند هفته شما میتونین آذوقه داشته باشین، تا چند ما میتونین آذوقه داشته باشین، تا چقدر میتونین مواظب همسرتون؟ دقیقاً بذارید همین حالت پیش بیاد،
جناب امانی عزیز، بنده در ایران هستم و مدرس دانشگاه هستم. اوکی. در قلب جامعه هم. درست رشته که دارم تدریس میکنم رشته فنی هست و رشته خودم رشته فنی هست، ولی باز هم جزئی سیاست، جزئی از به قول معروف زندگی ما شده. و از طرف دیگه دوست عزیزم، نمیتونیم نسبت به میهنمون، نسبت به وطنمون، مردممون بی اهمیت باشیم. الان خیلی از مدرسین دانشگاه مثل من، همین تو پیج خودم هم هستن، مدرسین دانشگاهی که بسیار بسیار عالی دارن کار میکنن و بسیار عالی دارن اطلاع رسانی و آگاه سازی میکنن. دوست عزیز، در زمینه های مختلف، تاریخ، سیاست، دیگه هر چی که دستمون بیاد. و این میهن پرستی رو نمیتونه کسی از ما بگیره. ما در قلب جامعه هستیم و میبینیم که در جامعه حتی اگر مردم بمانند در خانه، به این وحشتی که الان در درون مردم هست، ماندنی هستند در خانه، به اون آخر خط زودتر میرسند. اگر ما بخوایم الان فراخوانی بدیم، فراخوانمون میفته بر این که شما نسبت به سلامت افراد در جامعه هیچ اهمیتی قائل نیستید و اینها اگر بیان بیرون سلامتشون به خطر میفته. نه تازه برعکس. گفته منطقیه. تازه برعکس. نه تازه برعکس. تازه برعکس. نیا کنین اگر مردم که الان یک کمی جون دارن. هستین؟ تشریف دارین؟ بله قطع شدم. ببخشید. عذر میخوام. نه خواهش میکنم. الان نگاه کن برعکس. الان برعکسی که میگم، الان مردم یک کمی جون دارن و بیدار شدن. حالا چه بخوایم چه نخوایم، واقعا جامعه امتش هم بیدار شده که فهمیده اینا. حالا اگر همین مثلا ما که میگیم مثلا بیاین چهارشنبه سوری رو بگیرید، جشن خودتونه، اگر نگیرید جمهوری اسلامی برده، راحت بهتون میگم برده. اگر بیان چهارشنبه سوری رو جشن بگیرید، حالا بمونن تو خیابون یا نمونن تو خیابون، ولی جشنشو بگیرن، یعنی با قدرت هم جشن بگیرن، نشون دهنده که آماده جهش هستیم. متوجه این؟ مثلا آتیش اولا باید جشنتون رو بگیرید، عیدتون هم باید بگید، حالا نمیخواین خونه هم دیگه برید، اون یه مسئله دیگه است، ولی از این که اولا آتیش هم کمک میکنه که ویروس هم بمیره، این هم یه جای دیگه، ولی رو هم رفته. موقعی که شما جشنتون رو بگیرید، نیروهای ضد شورش رو الان ببین دیگه نیستن، قایمشون کردن تو فلک ها، شما میبینید؟ نه. تو جای دیگه میبینید؟ نه. بیا اونها هم میترسن بیان بیرون، به خاطر چرا؟ چون میگن خب ملت ویروس داره، اگه ما نزدیکشون بشیم توف بکنه به صورتمون، نمیدونم دستش به من بخوره، همه جوره ما هم میشه. برای همینه اونا هم همراه میشن. الان نیروی پاسداری که تو خیابونه با شما همراست. شما برو یک دو ساعت تو خیابون بمون، همین الان امتحانی، همینطوری شعار بده، داد بزن، اگه دیدین نیروی انتظامی بیاد سراغتون دیگه، اونا هم ترسیدن، اونا هم ترسیدن. برای همینه اگر زودتر، اگر مردم اون جمعیت میلیونی که شما انتظار دارید انجام بشه، بهتره هر چی زودتر بشه، تا زمانی که مثلا 6 ماه دیگه صبر بکنید، 2 ماه دیگه صبر بکنید، 2 ماه دیگه ضعیفید، یعنی نای ندارید، بی رویاتون هم مرده، چون انواع مختلف خبرهای بد میشنوید. برای همین هر چی زودتر بیاین بیرون، جشنتون رو بگیرید. من دارم میگم، نمیگم حمله کنید، فقط نیروتون رو به خودتون نشون بدید که هنوز روی پاهاتون هستید. نه جناب امانیه، من یه چیز رو خدمتتون عرض کنم، نیروی انتظامی با نیروی پاسدار با اون پلیس اصلا میترسه بیاد نزدیکتون بشه، نمیدونه چه خبر. بله. میدونه که دوا که نیست، خود دکتره ماسک نداره، خودش میدونه که توی بیمارستان دیگه جا نداره، متوجه؟ برای همینه میترسه بیاد شما، و باشون با همراه هم هست، چون همین نیرو هم رأی نداده، همین نیرو هم نیومده تو 22 بهمن راه بره، باتون هست، ولی الان به عنوان یه دونه چون شغلشو نمیخواد از دست بده فکر میکنه الان سر کار شاید باشه، ولی بدونه که جمعیت
اون چیزی که حالا نمیدونم 500 هزار نفر، 100 هزار نفر، 200 هزار نفر جمع بشه، مطمئن باش این نیرو سریع میچسبه و مطمئن باش جمهوری اسلامی سریع فرار میکنه، چون اینا از جونشون خیلی میترسن، خیلی میترسن، خیلی دیگه هم میدونه جایی هم نداره بره. خیلی الان جمهوری اسلامی جوری شده من میتونم بگم در عرض 24 ساعته اگر اون جمعیتی رو و اون نیروی انتظامی بغل هم بشه یه چیز 24 ساعت 48 ساعت نگاش کنید، مثل جای دیگه نیست، نمیتونه بمونه. چرا نیروهاش هم میخواد از سوریه جانم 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 امانی عزیز، اینی که مردم دارن برای چهارشنبه سوری، برای عید و حتی جشن های بسیار کوچیک در حد خانوادگی خودشون آماده میشن، اصلا چکی در این موضوع نکنید. عالیه این کارو بکنه. آره ولی تو خیابون قرار چهارشنبه تو اتاق خواب که چهارشنبه سوری نمیگیرید، که توی حیات توی کوچه میگیرید، جلو حیات میگیرید، بس بذارید بیاین تو خیابون نشون بدین، کلیپ نشون بدین که زنده اید، هنوز زنده اید. و اتفاقا چهارشنبه سوری یک کلیت واژه پدرانمونه، فرهنگ ماست، و این با این کلیت میتونید خیلی کارا بکنید. فقط از این که اگر اینو افزایش به قول معروف فرسایشیش بکنید، بیسیم تا آخر ببینیم چی میشه، ببینیم که واکسنش آماده است یا نه، بیسیم ببینیم دارن الکل میارن یا نه، بیسیم ببینیم ماسک بهمون میدن یا نه، فرسایشش کنید، قول بهتون میدم دیگه جای امیدی برای ایران نیست، جای امیدی برای ایران نیست. هر چی زودتر حرکت ها رو انجام بدن. تمام شواهد هم نشون میده که نیروی انتظامی با ملته. الان شما برو قشنگ الان برای نمونه برو پاسگاه، اصلا برین تو پاسگاه، اصلا نمیخواد نزدیکش بشی. برو پاسگاه، برو آقا بگو من پاسگاه کار دارم، شما یه امتحانی کن برو پاسگاه بگو آقا من یه کاری دارم، اصلا نمیخواد نزدیکش بشی. برای همینه اونا از شما میدازن شما، برای همینه الان بهترین کار رو بکنید، اونا هم با شما ها میشن وقتی ببینه. همیشه با پاسدارا من خیلی چیزم ارتباط دارم، حالا نمیخوام اس بیاره، میتینگ هم گذاشتیم، نمیدونم فیسشون هم نشونمون دادن، کارتشون هم به من برام فرستادن، مقامشون هم به من گفتن، میگن مردم جدی بشن تو خیابون بمونن ما هم باشون میشیم، ولی بدبختی بر میگردن، ما اون موقع جدی میشیم، چون اگه برگردن ما این که اینجا همه منو میگیرن به قول من رو اعدامو میکنن یا بدبختمون میکنن، ولی مردم بشن ما قشنگ کاملا باشون. صدها پیام از همه، نه اون که فقط اون شهر به من بگه، از زاهدان به من میگه، پاسدار اهواز به من میگه، تهران که فراوون میگن، شیراز، اصفهان، همه میگن. شما برو یه پاسدار فامیل دارید یا آشنا دارید برو ازش بپرس، متنفر از اینا. بله حسن تموم شد، متنفر. حالا پا ارتش که دیگه هیچی، اون اصلا میخواد کله اینا رو بکنه، ولی دیگه پاسدارا هم ببین چند تا بسیجی فامیل دارید که حتما هر کسی یه فامیل یه جایی کاری میکنه، برید بپرسید، میگه ما میخوایم بکنیم اینا رو ولی گیر کردیم. بس مردم احتیاج دارن که توی خیابونا بمونن، جشن بگیرن. آقا جشن بگیرید، انقدر بمونید جشن بمونید تا این نیرو خودش متوجه بشه که نیروی عظیمی شده، اون موقع اتوماتیکن حرکت میکنه، این نیرو شروع میکنه حرکت، پتانسیلش رو نشون میده خودش. حالا میخوان به عنوان آقا ویروس نیایم، آقا فردا، امروز ویروسه فردا ویروس نیست، امروز نمیدونم کرونا هست فردا نمیدونم خواهر کرونا میاد بیرون از یه جوری دیگه نازد بزن، آقا دارن میکشنتو، تموم شد. اینجا حرف از مرگ و زندگیه. حالا فکر میکنین من یه چیزی بگم، من خود من تو جبهه جنگ بودم، توی خط اولم بودم، توی موقعی که قبل از که عراق حمله کنه من تو خط اول بودیم، آماده باش بودیم، درسته توی قسمت دیدبانی هم بودم، هرچی نگاه میکردم میدیدم اینا دارن تانک، دارن بولدزر آوردن، دارن سنگر میکنن، هی دارن تانک میارن، هی دارن توپخونه میارن، هی زنگ میزدم به اونو، میگفتن نه اینا حمله نمیکنن، اینا فقط دارن به قول معروف الکی کارشو ولش کن همینجوری ببین. هی گفتم آقا اینا دارن اینجا 50 تا تانک آورده، اونجا نمیدونم 20 تا خمپاره گذاشته، اونجا 40 تا توپخونه گذاشته، ما 3 تا 3 تا 3 تا
تانک گذاشته بودیم که جلوی خط اول، که یکیش موتور نداشت، یکیش نمیدونم باتری نداشت، اصلا شلیک نمیکرد از این حرفا. معلوم بود گذاشته بودن برنامه که اینا بریزن تو ایران. من خود من بلند شدم رفتم به عنوان که لباسامو بشورم و این کارا رو بکنم، رفتم خونه خالم که توی خرمشهر بود. به خالم گفتم خاله جان، بیچاره هم رختام هم شست و خوراکم برام درست کرد و همه از این حرفا. گفتم خاله جان، من تو خطم خیلی داره اتفاقات میفته، خواهشن تمام اساسات و چیزات رو جمع بکن، با بچه هات بلند شو سریع برو اصفهان، سریع برین که اصفهان، حتی شده امشب برو اصفهان، همه رو جمع بکن. خاله میدونی چی گفت؟ گفت سیاوش ایشالله نمیشه دیگه، اون دوران جنگ و دوران بزن بزن دیگه تموم شد، این جنگ نه، ایشالله نمیشه، نگران نباش، اینا میان بش فردا بر میگردن. دو روز بعد وقتی دیگه لباس ها برداشتم و بیچارم چقدر خوراک و اینا هم بهم داد بردم، و بعدش دو روز بعدش حمله کردن، چنان حمله کردن که اصلا هممون رو غافلگیر میکردن. یه تیر میزدیم اونا 100 تا جواب به اون میدادن، یه خمپاره میزدیم 450 تا خمپاره رو سرمون بود. همه هم میدونن، برید تو خط بپرسید. بعدا دیگه اصلا ارتش تو خط اجازه بدید، بعدا ارتش در عرض چند دقیقه فرماندهمون کمینگو هیچی نمیشه، ناراحت نباشی، ولی کن فقط نگاه کن، چند تا تانگ آوردن. همون دو ساعت اول اسیر شد، همون فرمانده خودم با دو تا سرباز رفیق خودم. بعدش موقعی که همه برگشتیم خرمشهر، من دویدم برفتم خونه خالم که نجاتش بدم. خالم با سه تا بچه‌هاش تیکه تیکه شده بودن تو اتاق خوابش، تموم شد. وقتی میدونی چی بهش گفتم؟ من کاری نمیتونستم بکنم، دیدم تیکه تیکه افتاده این ور، اصلا تیکه شده بودن، دستاشون هم تو دست هم بودن، یعنی جنازش جوری بود تیکه شده بودن، ولی دستاشون هنوز هم دیگه رو گرفت. من مطمئنم خاله من میگفت گه تو رو هم که حرف سیاوش رو گوش نکردم. تموم شد، تموم، همش ایشالله و امید و اینا تو مغزتونه. برای همینه الان جدی بگیری، الان حرف از مرگ و زندگیه، یا مرگ اونایی که زنده مرد دارن میمیرن، که خودتون فرمودین که الان دارن میمیرن جلو چش خودتون دارن میگه خیلی بسخر، خیلی قبول بس، یا مرگ اینجوری قبول کنید، یا مرگ تدریجی در یک ماه دو ماه دیگه قبول کنید، یا اینکه بیاین بیرون خودتون رو نجات بدید. چون وقتی رژیم عوض بشه، قول میدم آمریکا میاد کونه این ایرانی ها رو میبوسه، 100 تا هواپیما دوا، 100 تا هواپیما نمیدونم دکتر، 100 تا میدونی، چون میخواد با ایران رفیق بشه، شوروی هم نمیاد کمک کنه، اگرم کمک کنه ملت ایران قبول نمیکنه اون موقع، چون هم میخواد ببوسه دیگه. برای همین آمریکا و فرانسه و او فراوون برامون از بالا و پایین انواع خوراک ها، 100 تا کشتی نمیدونم خوراک و نمیدونم 100 تا کشتی نمیدونم دوا و قرص و هر چی شما بگی براتون میاد. چرا؟ چون میخواد با ملت ایران رو داشته باشه. تموم شد. بس کدوم به شما انتخاب میکنید؟ همین امروز، همین امروز انتخاب میکنید رفتن. حالا چجوری صدامون برسه به این ملت؟ شما هستید، شما با استاد دانشگاه رابطه دارید. آقا بگید، آقا اینجا تکلیفمون فرسایشی، ما نمیخوام بمیرم. تازه من قول بهتون میدم، من حاضرم خودم هم بلنشم بیام تو ایران باتون همراه بشم. چرا؟ چون میدونم موفق میشید. بیاین بیرون دیگه تمومه، اون مثل دو سال پیش نیست، مثل 6 ماه پیش دیگه نیست. این ویروس هم کمکمون کرد، که من گفتم امام زمانه به صورت ویروس اومده، و هم آبرو همشون رو برد، هم آخوندار رو دستشون رو شد برام امتش که چقدر ترسوان فرار کردن، هم از این که برده تشون تو کیش. بس چرا نبرده جای دیگه؟ چرا نبرده تو مسجد ها قایمشون کنه؟ خرافه را از بین برد. یکی از تأثیرات مهمی که در جامعه گذاشت خرافه دقیقاً. حالا اینجا حرف از این حلقه مغزی که کنده شد به قول شما خرافات از بین رفت. خیلی خوب، حالا آماده بشید برای حرکت. آقا با جشن شروع کنید، اونم که نمیتونه بیاد یختونو بگیره، اگرم بیاد آقا آتیش هم ویروس رو از بین میبره. برید بخونید، تموش نمیتونه کار کنه. اولا خود نیروی انتظامی هم جشن دارن، ولی نه بمونن تو خیابون. این نگاه کنی دو ساعت آقای کوروش، دو ساعت و سه ساعت کوروش جان، دو ساعت و سه ساعت به درد نمیخوره، باید بمونن همینطور. حتی شده یه دونه چوب بزنن، یه چوب آتیش بگیره دوباره دو چوب دومی، ولی نذارن کسی بره، بمونن تو خیابون، بمونن دور هم.
حالا میخوان با ماسک باشید، میخواین دستکش دستتون باشه، اشکال نداره، هر جور که خودتون راحت ترید، مثلا میخواین هر جور، ولی تو خیابون باشن، تو خیابون باشید. اون موقع است دیگه جمهوری اسلامی میدونه دیگه مرگش برای همیشه کننده شده، بازیش عوض میشه. الان دارن تجزیهتون میکنن، آمادهتون میکنن دارن برای تجزیه، که یه تیکیشو خودشون بردارن، یه تیکیشو بدن به آمریکا، یه تیکیشو بدن به فرانسه، یه تیکیشو بدن به روسیه. دیگه تره تره میکنه دیگه، دیگه براتون داره تو به عنوان کرونا داره براتون خاک میاره، میریزه تو خیابون، میگه نه یعنی اینجا تموم شد، تموم شد. حالا میخوای چیکار کنی؟ درست. نه من کوروش برای همینه اصلا دلم جلو چشم، مثل زمانی که تو ارتش بودم، تو جنگ بودم، جلو چشم بچه ها پرپر میزدن به خاطر نامردی های جمهوری اسلامی. الان هم دارم نگاه میکنم پرپر میزنید، بچه گرفته تا زن و بچه و اینا. دیگه حرف از این که من برم من نرم، روحانی خوبه نه روحانی بده، آخون خوبه نه آخون بده، دیگه تموم شد. حرف از زنده و مردن. من همش چیز خود تجربه خودم میگم. مگه من 17 18 سالم بود، 18 سالم بود فکر کنم، 18 سال خورده ای بود که تو ارتش رفتم بیام کارتمو بگیرم و برم دنبال زندگیمو اینا که جنگ شد و شروع شد. درست؟ مگه من مرده دیده بودم تو زندگی؟ مگه من آدم بی پا و بی سر دیدم تو زندگی؟ بی پا دیدم، بی دست دیدم، نصف آقا تو جبهه جنگ در عرض نیم ساعت من انواع مختلف آدم ها رو دیدم، سربازا بی پا، اصلا پا بدونه، نصف پا می دیدم، مثلا نصفش نیست، نصف بدنش نیست، اصلا من روده دیدم، قلب دیدم، مغز پاشیده شد، اصلا منم شوک شدم. مگه من آدم کشته بودم؟ مگه من آدم کشته بودم کوروژان؟ مگه من آدم کشته بودم؟ مگه من رفته بودم البته گنجشک میزدم تو اهواز مثلا، بعضی موقع گنجشک میزدی به عنوان چیز که کار اشتباهی هم بود، اصلا نباید به حیوان چیز کنی، ولی رو هم رفته. مگه من آدم کشتم؟ ولی در اون لحظه دیدم اگر نکشتم کشته میشم، تموم شد. شما هم الان اون لحظه اید، نکشی کشته میشی، بازی نکنی گل میخوری، دروازه تو نگیری گل تو زدن، باختی. بس شما دیگه تصمیمتون رو بگیرید، ملت باید تصمیمشون رو بگیرن. حالا اینا امروز قراره یه کارخونه رو میارن، آره یه الکل بزرگ داریم درست میکنیم، الکل قراره یه کارخونه را افتاده میاریم براتون میدیم، آره داریم براتون قراره نمیدونم ماسک بهتون میاریم بدیم، نمیدونم قراره ببینیم ما توی ورزشگاه براتون تخت گذاشتیم. هیچ نگران نباشید، همش دروغه، همش آخونده که میدونین چه شکلیه. یواش ببخشید، یواش یواش سر مردم و با پنبه، از روزی که خمینی اومد با پنبه سرتون رو برید، هنوزم داره با سرتون رو با پنبه میبره. دیگه تمام شد. من دیگه، شما هستین تو ایران، تو قسمت دانشگاه برسون به دانشجوها، شما تو قسمت هر جا هستین برسونین به اقتصادم براشون مهم نیست، باشن نباشن، مردم تو خونه باشن نخورن، داشته باشن آب، داشته باشن آب، آب لوله معمولی شد بهتون نمیده، میخواد بهتون خوراک برسونه دیگه. چجوری به ثابت کنه؟ چجوری هم بگه؟ همش هم میگه دشمن، دشمن ایران، دشمن یعنی هم ایرانی ها، دشمن ها میخوان شورش کنن، دشمن ها رو باید از بین به نطفه خفه کنیم. خب خودشون دارن میگن دشمن، ما چطور اینا رو شما صداش میزنین آیت الله و رهبر و مسئولین محترم و عجیبه ها، عجیبه، من نمیدونم چرا اینجوری شدن این ملت. بله کوروش، اینا قشنگ رای دیگه ندارن، یا باید بمب اتم داشته باشن بمونن و هاستجا رو تحویل بدن، یا هاستجا رو تحویل بدن بمب اتم داشته باشن، نمیتونن اون برای هم. اگه شما صحبت های آلمان و فرانسه و کانادا و پرزیدنت ترامپ رو ببینید، بمب اتم ما نمیذاریم اینا به دسترسی به بمب اتم، ما نمیذاریم با دست، ما با ملت هستیم ولی بمب اتم اینا نداشته باشن، با ملت هستیم ولی بمب اتم نداشته، همین دغدغه‌شون همینه. تموم شد. حالا یا اگر هر دو رو میخوان نداشته باشن، چه بمب اتم و چه هاستجا رو نداشته باشن، تنها راهشه نصف ملت ایران رو بکشن، نصف دیگهش به درد باقاله هم نمیخوره.
دیگه نصفه ای که میمونه زنده دیگه به درد باقال برده برده میشین. پول تمام ایران رو بگم روز اول برمیداره تخت جمشید با خاک یکی میکنه، اسمال هم عوض میکنه، اسم ایران هم عوض میکنه و واحد پول ایران هم عوض میکنه. راحت بهتون میگم به سری اصلا یه کشور دیگه میشین که تا بیان به جنبیم 40 سال دیگه تموم شده. اینترنت هم مثل نورد کوریا قطع میکنه، میگه بشینید حالا هر کاری کن. به دنیا هم میگه بیان بدوزین ببرید. پول چقدر میخواین؟ بیاین طلا میخواین؟ من کوهشو دارم. نفت هم میخواین؟ من 100 تا 4 دارم. تموم شد. ملت هم هر چقدر دلش میخواد. این قشنگ برنامهش اینه، چون راهی نداره. اونم اون جمهوری اسلامی هم بگم اونم الان داره همینجوری نگاه میکنه، یا باید کشته بشه یا باید بکشه. تموم شد. هیچ راهی دیگه نداره، هیچ راهی دیگه نداره. ملت هم باید یا کشته بشید یا باید بکشید. امیدوارم قانع شده باشین کورو جان و دیگه شما با دنیای خودت که اونجا هستین به قول خودتون وصلین به 1000 تا کانال و به 1000 تا دوستان و اینا، یه چیز من حتی تو صحبت هم یه جا گفتم بچه ها تو ایران اگر بمونین تو خونه قول بهتون میدم یه کاری بکنین با دعا و اینا که گفتم برید دعا کنین حالتون خوب میشه، نکنین، فاتحه خودتون رو بخونید چون تمومید دیگه. اگر تصمیم بگیرید بمونین تو خونه، برای همین ماشین رو بردن بیرون آقایون بیان برین خونه مردم برای ویروس از خونه هاتون نیا. ولی اگر خیلی تو چیزه چرا بانک ها رو نمیبندی؟ چرا شرکت هایی که دوزاری و یزاری و این وری اون وری ها نمیبندی؟ اونا چه جوری هم میان تو خونه و میرن سر کار حالشون خوبه، ولی بس چرا اونا رو نمیبندید؟ چرا نمیبندید؟ چون میدونی بانک بسته بشه حقوقا پرداخته نمیشه، وقتی حقوقا پرداخته نمیشه سپاه و پاسداران هم حقوق هم نگیره دیگه کارتون تمومه دیگه. اصلا ما احتیاج به شرکت نفت هم نداریم دیگه. نفت اصلا امروز کرش کرد، اصلا بازار نفت کرش کرد، تموم شد. اصلا احتیاج نیست ببندن نبندن، باز باشن، اعتصاب بکنن اعتصاب نکنن، هیچ فرقی برای ما نمیکنه. فقط بانک ببنده که حقوق کارمندا، شرکت نفت، نمیدونم حقوق پاسدار، بسیجی، نمیدونم ارتش، حتی شما نمیدونم استاد دانشگاه ندادین دیگه سر صدا همتون میره بالا. چرا اینو نمیبندید؟ فقط ملت بمونید تو خونه، چون یواش یواش تجزیهتون بکنه باید بکشتتون. اگر تونست یه ماسک رو به شما بده فردا براتون هم خوراک میاره دم در. من توی همه آمریکا فلوریدا هستم، هرکن هم میاد اینجا، هرکن داریم ما، شاید هم شهیدی نمیدونم نشیده اینا، بادای سنگینی هست که بهش هم طوفان نمیگن، گرداب هم نمیگن، هرکن بهش میگن، یعنی بادیه که اصلا زمین و زمان رو بلند میکنه با خودش میبره. موقعی که من دو دفعه از این هرکن ها اومد در زمانی که اصلا زندگی کردم هستن، به شرف من هرکن اومد 5 دقیقه نه نیم ساعت بعدش که هرکن رد شد تمام کامیون اومدن جلو خونه ما، صندوق صندوق بدونی که بد بگه آب داری نداری چیز داری، یه جناتور نو نو با کارتون گذاشتن جلو خونه من، یه مش کارتون مواد خوراکی گذاشتن هم جلو مردم رفتن. 100 تا ماشین سازمان آب برق اومد تمام این سیمایی که افتاده بود داشت به سرعت، یعنی در عرض به شرفم 3 روز تمام این اصلا فلوریدا میومدی انگار هرکن نیومده، انگار درخت نیافتاده، انگار این سیما نیافتاده، تموم شد. همه هم مواد خوراکی دادن به همه، هم به همه جنراتور دادن. من به شرفم چون دوتا خونه داشتم دادم دوتا خود به من گذاشتن جلو خونم جنراتور گذاشتن نو تو جعبه، اونم چیه 500-5000 وات، یعنی میتونستم تمام خونه رو برق بدن، گذاشتن و رفتن، همتون میگذاشتن و میرن. تمام اینو میگن حرکت واقعی. ولی وقتی اونجا که به ماسک خود دکتر نداره، خود دکتر دیگه تا آخرش بخونید شما. درسته جناب امانی عزیز، امیدوارم گول بازی های اینا رو نخورم، امیدوارم بازی خیلی نرم آرام ولی گسترده چی؟ با دوستانی که در میون میذارم هر جوری خود ببینم نظرش خواهش میکنم کاش که صوتیمو پر میکردی اصلا همین صوتی رو میگذاشیم، گفتی آقا اینا رو گوش کن
یا آقا داره دروغ میگه یا اینکه واقعا میک سنس میکنه. چرا نیروشا تا دیروز دیدی که حتی برای همدیگه ثابت کنن، بازی بالا رو میگم، ما برای همین ثابت بکنن، چرا نیرو قدسش رو داره برمیداره میاره، داره تسلیم میشه به آمریکا، نه اینکه بره تو بغل آمریکا، داره یه خواسته هاشو بهش میده فعلا. برای همین آمریکا هم ساکته، نشسته داره نگاه میکنه. اون نیرواتو ببر، میگه باش حالا یکم به من وقت بده، یه مایی به من وقت بده جمع جورش کنم تا این ملت ها یه در حدود 10,000 نفر و 20,000 نفر رو توی 2 هفته بکشم. یواش یواش اونا رو برمی داره، با یواش یواش میاد نمیدونم عرب طول یمن و نمیدونم توی عراق هم برمی داره میاره اونجا و ملت هم مرده نمرده زنده اصلا براش مهم نیست. داره اینجوری خودش رو سوبایو میکنه، داره اینجوری سوبایو میکنه. بله بله، سرتون خیلی کلا داره میره، خیلی کلا. حالا ورزشکارا باید بیان وسط، باید تمام این پیر مردا و این آدم های بقول مرو استخوندار جامعه ما، حالا تو هر قشری هستن، بختیاری هستن، لور هستن، نمیدونم کرد هستن، سیستان بلوچستانی هستن، قوم بزرگن، قوم کوچیکن، آقا بیان وسط. دراویش بیان وسط، دراویش بیاد بیرون تمومه، دراویش بیان بیرون. چند نفرن؟ 3 میلیون نفرن؟ 2 میلیون نفرن؟ خودتون بهتر میدونید. بیان بیرون، اصلا اینا از اول بله از اول فرار میکنن. دراویش این دفعه بیان بیرون، ملت پشتشن. چرا خوابیدن دراویش؟ چرا این قوم کردها و اینا که اینقدر ریش سفیدن، برای کی میخواین ریش سفیدیتون رو نشون بدید؟ برای کی میخواین من بکنید؟ بیاین وسط. در آقای پهلوانه نمیدونم توی زورخونه میشینین، از این گنبل منگولا میندازین بالا، راه میره تو کوچه فکر میکنین دوتا بازو، کجا میخوای استفادهش کنی؟ دیگه حرف از جونته، حرف از جونتونه دیگه، چی باید بگیم ما؟ فکر میکنه پاسدار من به شرف من همش میتینگ دارم با ارتشا و اینا صحبت میکنیم، آمادن گریه میکنه جلو چشم فرمانده، نه از این دوزاری ها و یه دونه مثلا سربازه به من میگه مثلا من سرنگم، قوپاش هست بیچاره تمام مدارکش و صورتش رو به من نشون میده. الان شما مردتو نخواستم صورتتو، مستاد دانشگاهی باش، نمیدونم توی ایران هستی باش، ولی اونا رو وقتی میگه من ارتشا میگم ببینم که ببینم با کی دارم صحبت. وزارت اطلاعاتش به من میتور باور کن با من تماس میگیرن، بذار کی توی خیلی عوض میخوام، قاضی ها موندن گیر کردن، الان دیگه جونشونه، الان دیگه وقت جونشونه، نه وقت بازی سیاسی، دیگه تموم شد تو سیاست مداری و حالا بریم ببینیم چی میشه و حالا ببینیم. قبل از 22 بهمن بود، الان دیگه نشون دادن آقا ما امت، ما که باشون کار میکردیم، من که برای پیچک میرفتم سر کار، نمیخوام اینا رو، من با شما هستم. دیدی داشت التماس میکردن، جوری التماس میکردن یارو میرفت میلیسید نمیدونم زریو، دور خدا بیای، دور خدا بیای اینجا رو تک نکنید، خودشون دوا جمعه رو بستن دمون شد، دارن التماس دیدن نه اومد رفت، دید رفت امتم رفت، بای بای. دیگه چیکار کرد؟ یه دفعه قایم شدن، رفتم تو سلاخی، خود خامنه‌ای رفت قایم شد تمام. اصلا شما دولت رو ببینید کجا هست، آقا دولت کجاست، فقط نمایندتون کجاست، آقا کله گنده و ارتشی و اون بالای اون دوزاشون کجا هستن؟ نیستن. حتی خود خامنه‌ای اینقدر میترسه که برای 2 دقیقه ظاهری هم دستکشش در نیاورد جلوی میکروفون بگه حالا بدون دستکش بیستم که مردم نترسن. خب به دستک با دستکش اینقدر میترسن اینا، ایستاده میگه بینید خامنه‌ای بسیار، خامنه‌ای حالش خیلی بده، نه اصلا همشون شما نگاه کنید تو روحانی اینا. یعنی میترسن از ملت، نه وضعیت جسمانی خامنه ای هم رو به موته، یعنی رو به مرگ. آره خامنه ای بمیره چه فرقی میکنه، نمیره چه فرقی میکنه، سیستم فرقی باید بره، سیستم اگر نمیره بهتره. آفرین آفرین، اینو درود بر اون شرفه. هی به بچه میگم ان شاءالله بمیره، میگم دعا کنی نمیره. من یه چیزی به شما میگم، جمهوری اسلامی یه قدم عقب بره عقب ما باختیم،
هر چی صفر بمونه ما بردیم. اینا رو یک با یک جایی، یعنی صفر سر موزش بمونه ما برد. الان چون یکم این رفت عقب سر نمیدونم نیروی نیروهاشو داره از سوریه جمع میکنه، از عراق جمع میکنه برمیگردونه تو ایران، یکم بازی داره سخت میشه. برای همینه میگم هر چی زودتر وقت ندارید، ساعت داره تیک تیک میکنه. دیدین تو این فیلم های سینمایی بمب اتم مثلا یارو پسر مامور سیایه بخواد قطعش کنه، داره تیک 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 میکنه، عرق میکنه، نمیدونه اینو قطع کنه، این سبزه رو قطع کنه، این سیم قرمز رو قطع کنه. قشنگ شما اونجا هستید. بعد آقای کوروش من دیگه مزاحمت نمیشم، امیدوارم که اون مسیجی که باید بگیری گرفته باشین و دیگه من فقط میتونم بگم خدا کنه چهارشنبه سوری که بلند میشم ویدیوها و کلیپ هایی که میبینم از شادی اصلا بترکم، بگم اوکی مرحله بعدیش هم میریم جلو. اگر دیدم نه چیزه، واقعا واقعا بعد عشق بریزم و امیدوار باشید. نه دیگه سر امیدوار نیست، نه مثل خالم من مثل خالم فکر نمی کنم. من فقط میگم آقایون شماها باید پخش کنید، صحبت کنید. تک تک داره میکنه، تک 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 تک. امید و خدا همراهمونه، یا ابوالفضا یا ام حسین و از این ببخشن کورا جان، اصلا من توی مایه ها نیستم، هیچ نه توی مایندم، توی مغزم میاد، نه همش خود آدم تصمیم میگیره زندگیشو با عقل کار کنه. برای همینه گیج کردن، برای همینه مواد مخدر پر کردن، برای همینه گیجتون کردن با گرفتاری و ناراحتی و برای یه کاغذ بعد 100 روز بپری بری، برای یه دستمال توالت بعد 2 ساعت تو صف باشی، برای یه دور گوش بعد 6 ساعت، همش گرفتاری که این مغز بشه فرسوده بشه که نتونه تصمیم بگیره، نتونه خوب فکر کنه، افسردگی گرفتن. شما ببینید چند میلیون ایرانی ها افسردگی هستن، چند میلیون فقط توی مواد مخدر معتادن، چند میلیون دو خانم ایرانی داره شوهرم داره فاحشی میکنه، چند میلیون آقا، چند میلیون گرفتارن. ولی الان ما از دراویش میخوایم، از این نمیدونم این اقوام میخوایم. شما اقوام کلور هستین خیلی هم آقا. آقا تلفنتو بعد از تو با اون رئیس صحبت کن، آقا میخوای چی کار بکنید؟ ریش سفید کردی که چی بشه؟ بلند شید یه سوت بزنید، 5000 تا 10000 تا اصله چی توی همین لرستان هست، یه سوت. نه امتحانش کن جانم، خیلی بیشتر 5000 تا 10000 تا هست. خیلی خب قربون اون دهنه، 10000 تا یه سوت فقط لورا بزنن با موتورشون و با تفنگ کلاشیکوف و دلو و یلو و برو و قدیمی و جدیدشو تو خیابونن. ولی اون آقای موسفیده نمیخواد سوتشو بزنه. بدبختی هم اون آدم هم پروی آقای فلانی هست، اون آقای دراویش. شما چه؟ ما پروی آقای فلانی هستیم. آقا شما لورا شما چی؟ آقا ما پروی اون آقای. آقا شما بلوش سسر ما پروی اون آقای. آقای کردا شما چی؟ ما پروی اون آقای. ای بابا اونم که سود نمیزنه. نه بازی خیلی خطرناکه، حرف از بمب اتم و اینا همش برای خارجی هاست. برای ایران الان سروایوینگه، زنده بودن یا مرده بودن دیگه، اصلا سیاسی نیست دیگه. جمهوری اسلامی باشه یا نباشه، شاه بیاد شاه نیاد، انتخابات بشه انتخابات نشه، این رژیم نیاد اون رژیم بیاد، اصلا دیگه این موضوع تموم شده. طبق حرف شما دیگه مردم اومد طرف ملت، این خیلی خوب بود. یعنی اصلا میدونستم هم میشه، برید تو کانالم ببینید، جلو هم نوشته بودم ناراحت نباشین اومده قبل از 22 بهمن. من مطمئنم هیچ خبری نیست، حتی رای گیری هم گفتم هیچ خبری نیست. شاید الکی بیان بگن ما 50 میلیون نفر اومدن رای بدن، نام بره، ولی تو خیابونا هیچ خبری نیست، تو نمیدونم صندوقا هیچ خبری نیست، که همین هم شد. و الان هم دارم بهتون میگم آقایون
اینجا حرف از سیاست نیست و همه هم خارج از کشورم آمادن. نگاه کنید، مثل زمان خمینی دیگه نیست که بیان مردم ببینن کی رو میخوان انتخاب براشون پکیج بیارن تو ایران. این دفعه این ملت با 57 خیلی فرق میکنه و مطمئنم قشنگ همه، چه جمهوری خواها، چه چپ ها، چه حتی مثلا حتی پادشاهی ها که همیشه پیشنهاد کردن، همیشه زحمت پادشاهی ها خیلی زحمت کشیدن تا جمهوری خواها، اینا بهتون بگم برای آزادی ایران خیلی زحمت بیشتر کشیدن، ولی رو هم رفته. ناراحت نباشید چون 57 دیگه نیستید که یکی بگه تکبیر، یه عده الاغ هم بگن الله و اکبر. نه، گوش میکنه ببینه شاهزاده چی میگه، گوش میکنه ببینه مثلا مریم رجوی چی میگه، گوش میکنه ببینه جمهور خواه چی میگه، گوش میکنه این دفعه. بعدا به به چهچش رو راه میدازه، میخواین امتحان کنید. و اون موقع صندوق رای میذارن قشنگ شیک، برن رأیشون رو بدن، بعد دیگه تکلیف روشن میشه از نظر سیاست. آمریکا هم دیگه میفهمه ملت کشور رو خوردن، نه آمریکا بخوره یا روسیه بخوره. از اینا میترسن، اینا بهتون بگم خیالتون خیلی راحت باشه. اینا ظاهری ان برای این حرفا رو که میزنن، آقا ما با ملتیم، ما با ملتیم، فقط این کیس اگر ملت بلند شدن از حالا آمریکا بگه دیدی من با شما بودم، من دوست خوبی هم. اینا کارشون اینه، سیاستشونه. ولی ببین چی کار کرده، هیچ. دارن نگاه میکنه حقوق بشرشون کجا رفت، یه همه آدم کشتن. سازمان مللشون چه کار کرد براتون؟ هیچ. دیگه اینجا ملت بلندشن، ملت کشور رو برداشتن، ملت کشور رو برداشتن دیگه، بردن میلیاردر میشن. خود خامنه ای در اومد گفت، مگه من ویدیوشو نگاشم، اگر ما وقتی بریم شما پولدار میشید. دیگه چجوری بهتون بگه، چجوری بگه آقا ما وقتی نیستیم شما وضعیتون زندگیتون خیلی بهتر میشه. راست میگه، چون اینقدر ثروت همه میشینن حساب کتاب میکنن، ملت اصلا بهترین ماشینا و بهترین کارخونا و بهترین با سرعت. مگه من نگذاشتم آقای اقتصاددان دنیا رو من آوردم توی کانالم گذاشتم صحبت کرد، اقتصاد بدون هزینه تهرشه، یعنی همش رفاه تو اقتصاد. یه چیزی بگم، سیاست اصلا مهم نیست، اقتصاد مهمه. اقتصاد خوب، سیاست باید کار بکنه که یه اقتصاد خوب بچرخه، یعنی اقتصاددان سیاست مدارا رو میچرخونه. مدرجه این چی میگم؟ که چجوری کار کنین، چجوری حرف بزنین، چجوری معامله کنین، چجوری صحبت کنین، چجوری با دنیا معامله کنین که مثلا ما اینجا اقتصادی به نفعمون بشه. همش بازی اقتصاده. من که طرح اقتصادت نمیدونم به هزینه رو بردم، به همه هم گفتیم آقا هر دکتری، هر اقتصاددانی دوست داره بیاد مناظره داشته باشه بفرما، این میدون و اینم میز، اینم میکروفون. میکنه نه کسی جرأت نکرد بیاد. دیدی؟ بس اقتصادتون هم ناراحت نباشید، تازه بهتر میشه، حقوقاتون بهتر میشه، آقای خودتون میشید، راحت میرین، نفس میکشید. 100% تموم شد. مریضی ها خوب میشه. من میگم امروز ملت بلند میشن، روز چهارشنبه سوری امروز بلند بشن و حرکت کنن برای روز مثلا جشن بگیرن. آقا جشن بگیرید تا این نیروی انتظامی بچسبه بهتون، حالا این نیرو هم بچسبه بهتون، امت که چسبیده، حالا این نیروی انتظامی هم بچسبه بهتون، درست؟ حالا که این نیروی انتظامی میخواد بچسبه بهتون، وقتی ببینن به شرفم جمهوری اسلامی صد تا سلاح فرار میکنه، مردم تیکی تیکشو میکنن، یا الله هر چیزی، من نمیدونم چه اتفاقی میفته، یا فرار میکنن یا تو جزیره کش میمونن، اصلا اونجا رو به نام خودشون میکنن، اونجا میمونن، یا آقا به ما کاری نداشته باشه، من نمیدونم چی میشه. ولی قول میدم آمریکا وقتی اینو ببینه یا اروپا ببینه، همشون خیلی عذر میخوام کوروجان، خیلی میاد چون تمام این ملت رو میلیسه، چون میخواد نگرش داره پیش خودش. بهترین خوراکا رو، بهترین کشتی هواپیما دوا در عرض 24 ساعت تو شهراتون خالی میشه، مجانی. من قول بایم، من میشونم میدونم سیاستشو. خب آقا چی رو دارین از دست میدین؟ بس مجبور این کار رو کنه. چرا؟ چون میخواد ملت رو نگه داره، ملت ایران رو نگه داره. خود همین اسرائیلی هم میاد کمک میکنه
حواسش هم بهتون هست. من خیلی خوشحال شدم باهات صحبت کردم، امیدوارم که هر کاری که میکنید هر چی زودتر، چون تیک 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 داره میکنه براتون، سرتون رو داره میبره. خیلی نمایش میدن، چهار تا آدم رو میارن توی خیابون، ما نمیخوایم شما تهرانی ها بیاین اینجا، ما مازندرانی ها خوشمون نمیاد، شما بیاین ویروس رو بیارین، قومی رو میزنن، قومیه اونو میزنن، همش خودشه. یه دم که جوگیر میرن دنبالشون. اصلا اون موقع پاسدارا رو میبینین شما تو خیابون، اون موقع مردم دارن شلوغ میکنن، پاسدار اصلا شما میبینین، یه ماشین نیرو انتظامی تو ویدیوهاشون ببین، کار خودشونه. درسته. بله، و سعی کاری که دارن میکنن باید برعکسش کنین. نه، سعی کنین سریع از تجزیه بیاین بیرون، سریع از مردن، از کشته شدن بیاین بیرون، سریع تصمیمتون رو بگیرید. دیگه میخوایم تصمیم با خود ملت. ولی تلویزیون های دیگه و تلویزیون های دیگه کوروش ها نمیان به صحبت کنن، تلویزیون های دیگه یا کانال های دیگه و اینا، اونا هم نمیان قشنگ چیز بکنن، فکر کنیم بازش کنن که بگن آقا جریان اینجوریه، آقا اینا هاستجا رو اگه تحویل بدن، بمب اتم رو تحویل بدن، شما رو میکشن و شما اینا دیگه برده برده میشین، میشین نورد کوریا بدتر از نورد کوریا. یک واقعیت رو بهتون بگم. درسته. تمام شد. الان تمام این کامیون ها که میخوان برن نمیدونم عراق و نمیدونم برن نمیدونم ترکیه جنس ببرن، 10 روز 15 روز اونجا نشستن، هیچ کس نمیاد محلشون بده، بگه آقا ما میگن خوراک ما نداریم تو بیابون، حتی پلیس هم نمیره که ببینه برای چی اینا تو بیابون پارک کردن. بس برنامه دارن عزیز من. اینترنت هم قطع میکنه بعد از که همه رو کش، میگه حالا زندگی کنید چیشون. ببخشید، مادر خودم هم میره براشون کار میکنه دیگه، مجبوره، مجبور، همه تون مجبور میشه، برده برده. بسیار عالی جناب سیاوش. من برای اینکه همیشه پرتک خودم رو بکنم، همیشه صدا رو پر میکنم که داشته باشم، برای هم برای تاریخ خودم، اینم بهتون بگم، نه برای با همه، من اینو پر کردم، اگه شما اجازه بدین من پخشش میکنم، چون حرف واقعیت رو بهتون زدم. صدا شما هم فکر نکنم آشنا باشه که مثلا مشخص بشه، اگر اجازه بدین من دوست دارم اینو پخش کنم. نه اتفاقا صدای من توی اینستاگرام خیلی آشناست و خیلی آمده میشناسن، 4-5 ساله که در این فضا فعالیت دارم دوست عزیزم و خیلی آمده میشناسن، و اگر ممکنه برای منده هم بفرستید که عالیه. خیلی هم خوشحال میشم. حالا که نمیفرستم من تصمیم میگیریم. شما پیغامی چیزی دارین شما؟ باید مردم چه کار کنن؟ من امیدوارم که مردم خود باوریشون رو به دست بیارن و بدانن که قدرت فوق‌العاده‌ای دارند و این قدرتشون بی‌نظیر و حاکم بر تمام قدرت‌های دنیاست. دقیقاً 85 میلیون نفر کوچکترین تکانی بخورند، زمین یقیناً ترک خواهد خورد. دقیقاً. فقط باور کنید، با جشن میتونید برنده شید. این دفعه فرق میکنه با دفعه دیگه. چون دنیا میبینه. میگه امیدوارم بهترین چهارشنبه سوری رو ببینم من. امیدوارم بعد عید نوروز شلوغی رو ببینن. حالا نه اینکه برن بخرن بخورن، فقط بخوان کباب کنن اینا، بیرون باشن. نیروی انتظامی سری میچسبه. مجبوره، نیروی انتظامی هم آدمه. مگه خره؟ خودش هم تو کف خیابون است با ملت. میدونه به هر لحظه به ویروس میتونه باشه، میتونه هر لحظه بمیره. مگه نه اصلا عکساشو دارن میذارن، افسر فلانی نمیدونم جنرال فلانی نمیدونم ارتش فلانی دارن میمیرن، عکساش هست، یا دروغه یا راسته. اگر راسته خب دروغ میمیره دیگه. بس من انتظار دارم از واقعا از نیروی دراویش، نمیدونم بختیاریا، لورا، نمیدونم کردا، سیستان بلوچستانی، اقوام، ترکا،
واقعا ترک زبان ها آذربایجان، حالا یکی میگه چرا میگه ترک، یکی میگه آذربایجان، ما هم اینجا وسط اصلا من اهوازی رو گیج کردم، ولی رو هم رفته. از اینا هم انتظار دارم. آقایون ریش سفید، کی میخوای سود بزنید از ورزشکارا، از تمام دانشجوها، دانشگاه، استاد دانشگاه ها، کی میخواین سود بزنید؟ اون موقع یه سود همین لورا یا بختیاریا یا یه سود بزنن به شرفم، به قول شما بیش از 10,000 تا تو خیابونه، ولی نمیم کی سوتشو قایم کرده. یکی سوتشو قایم کرده. درستد. ولی جناب امانی عزیز، آخر خطی همونم دارن زیاد میشن. اوه تمومه. نه تمومه. چهارشنبه سوری از همین الان هم ما صدایم ترقا و به قول معروف آماده شدن برای جشن رو داریم. ولی این که این مردم کی به صورت همبسته همون بیان آفره، همون چهارشنبه سوریه این رو دقیقاً. امیدوارم که هر چه زودتر داشته باشیم. با جشن خودمون میتونیم برندشیم. با چهارشنبه سوری یه چیزیه که این نیست که مثلا بگم آقایون خانم ها امروز بلند شین بیان بیرون، یا عده میگن آقا برای چی بیان بیرون، که اصلا بگوی چهارشنبه سوری یه چیزیه که همه ایران میدونن چهارشنبه سوریه، دهات هم میدونه چهارشنبه سوریه، توی هر خیابونی، هر شهر کوچیک، شهر بزرگ، همه میدونن امروز چهارشنبه سوریه. بس اون نقطه رو نقطه عطف خودتون بکنید. مراجعه احتیاجی نیست چیزی گفت. آره، فقط اینی که بچه های جوون، خانوما مخصوصا، خانوما چون اینجا خانوما خیلی لطمه خوردن توی این جمهوری اسلامی، نگر داره شوهراشون رو تو خیابون. بله خیابون نگر، تو خیابون نگرش داره، همه رو تو خیابونه، خانوما، بچه های جوون 18 ساله، 19 ساله، 20 ساله، اینا مردم رو نگر دارن تو خیابون، فقط نگر دارن که نیروی انتظامی حس کنه که بره طرفشون. تموم شد. بسیار عالی جناب سیاوش احمانی عزیز، من یک درخواستی از شما دارم. من صحبت های شما رو و نظرات شما رو به اضافه نظرات خودمون رو یه جمع‌بندی میکنم و یک گفتگوی دیگر حالا یا فردا یا پس فردا با هم دیگه داشته باشه. هر موقع هر کاری داشتید عرض کنم خدمتتون، با بانو تماس بگیرید، بانو ساج، که ترتیب کارا رو بده، هم برنامه ریزی هاشو بکنه اینا، که من به موقع در خدمتتون باشم. بسیار جوارید، بسیار بسیار خوشحال شدم جناب امانی عزیز. من هم همینطور، بنده هم توی اهواز بزرگ شده، ای همشهری هستیم، اصالت لور وقتداری داریم، توی امانیه بودم، ای منم تو امانیه، منم امانیه زندگی میکردم، منم اصلا امانیه، بسیار امانیه منطقه پدر بزرگم بود دیگه. خیلی خوب. البته اون موقع خیلی وقت پیش، الان فکر نکنی الان نه. خیلی وقت پیش، لانگ تایم ago. باشه، خیلی خوشحال شدم کوروش جان، موفق باشید، امیدوارم که چنان این چند وقت انرژی مردم بگیرن و متوجه بشن که ساعت داره تیک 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 میکنه، خوب متوجه بشن این دفعه حرف از سیاست نیست، حرف از این بیاد این بره و نیست، حرف از حتی اصلاح طلبها هم باید متوجه بشن که حرف از جون خودشونه. به عنوان آخرین جمله هم یک چیزی به خدمتتون عرض بکنم. خواهش میکنم. من نمیدونم که حالا شما بیشتر نظرتون روی چه چیزی هست، ولی در ایران اون چیزی که ما در این میبینیم، مردم بسیار زیادی توجهشون طرف جناب شاهزاده است. بله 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 مانی خواه. بله بله، تو ریشه خودشونه، نگاه کنی تو ریشه، از اول ریشه خودشون، تو ریشه خودشون، یعنی یه چیزی کشف نکردن، توی دل مادر خودشون، توی فرهنگ خودشون، توی ریشه رفتن، توی ریشه واقعی خودشون. این خیلی خوبه. بله.
این همین خودش یک قدم بسیار بزرگه. برای همینه الان ما حرف از کی بیاد کی نیاد احتیاجی نیست، به خاطر اینکه تصمیمشون رو گرفتن ملت، همونجوری که شما فرمودید، همونجوری که ما آمار گرفتیم، همونجوری که جمهوری اسلامی آمار گرفته، هر جوری هر جاشو ببینین آمار گرفتن، همش هم چون پادشاهی ها دلسوز ملتن، چون مال خودشون میدونن، ملت، کشور، اینا به قول معروف خودفروخته نیستن، مزدور نیستن، خیلی کم توشه، خیلی کم. ولی جمهوری خواه متاسفانه من میتونم 80% هستن. بله، ولی چپ ایرانی، اینم من بگم، چپ ایرانی که ایران وطن پرست باشه واقعا شرفش بهتر از جمهوری خواه هاست، چون چپ خیلی فعاله. حالا اتفاقا اگه چپ ها نباشن در آینده ایران، در سیاست ایران ما باختیم، پادشاهی ها دوباره میبازه. چپ باید باشه در مجلس، در هر برنامه باید باشن، چپ ایرانی ها، چپ واقعی، نه که یکیش وصل شده به لیلین، یکیش وصل شده به مو، یکیش وصل شده به چین، یکیش وصل شده، نه اونا رو ولش کن، اونا یه مش آشغال خرن. چپ ایرانی هست الان که ایران رو دوست داره، ولی خب عقیده شپه، هیچ کارش هم نمی، اتفاقا بهشون هم احتیاج داریم، برای ساختن کشور احتیاج داریم 100%. ولی آنچه که مهم است این است که نتیجه این گفتگمون و جنبندی این گفتگمون این است که دوست عزیز که بنده با شما موافقم، این است که از کرونا یک نعمت برای آزادی کشورمون. یه چیزی من به شما بگم، من تو زندگیم میتونم ثابت کنم، نه اینکه فقط ثابت با فیلم، با ویدیو، با عکس، با هر مدرک، من از هر انرژی منفی تبدیلش میکنم تو زندگی مثبتش میکنم. اینم یک انرژی منفی اومد و میشه تبدیلش کرد به انرژی مثبت. بسیار عالی جناب سیاوش عمانی گرامی، بسیار بسیار لذت بردم و امیدوارم که همیشه سربلند و سلامت و موفق باشین. من اشک خوشحالی مو فقط روز چهارشنبه سوری میبینم. خب مرسی عزیز، بدرود عزیز جانم، بفرما نه بفرما اگر صحبت بفرما. بدرود جناب بانو رو میگرم، بانو خیلی ممنون، سپاس از زحمت های شما، واقعا بانو مثل شیره، شیر، یه شیر زنه. من کوچیکتونم. 100%. خیلی ممنون از همتون. سپاسگزارم. بدرود.